زرفشان. من عمری عزیز و ثمر عشق و امیدم، بی آب و نسیمی تو تصور ننمایم. سهمی است ز آبی تو به ترکیب وجودم، کیفی است عجب عطر نسیمی تو برایم. چون سبزه دو ساحل تو من که ز خردی سبزیده محبت به وطن سخت ببستم. در هر قدمی عمر چو آبی تو دویدم، اما چو ز تو سود نیفزود ز دستم. امروز ز تو خانه هر دیه منور، شاداب و زرفشان شده هر دشت و بیابان. از تو دمنی تشنه شد آباد و جوان بخت، ماننده دل داده مهجور ز جانان. با آب تو اندر دل دشت و دمن و کوه، روییده نهال و گل و گلزار به اوجند. الوانج زده میسه نوخیز زراعت، چون دوشیزه سبزی نهوشم بره بودند. آدم نیم ای رود زرفشان زرفشان، گر از تو به هر نیتم عبرت نپذیرم. خواهم که به مثلت به ره عمر دویده، عبرت ز نکوکاری و احسان تو گیرم. خواهم که به دریای حیات از نظری موج، چون ریگ تو تکشین نشده چون تو زنم جوش. چون قطره آبت که مجسم شده بر توست، هم دست به مردم شوم و کشوری گلپوش. خواهم که به هر تشنه لبی صلح و امانی، چون آب تو صاف آب امانی برسانم. از نهر سخن عشق وطن عشق حبیبان، با خامه خود چون تو بسا زر بفشانم. بهشت گم شده مرا جستی که یابی باز آن دلداده دیرین. چرا بیهوده میکابی مرا دیگر نمییابی؟ من اندر خوابهای مستی بودم بیهود و بیاد، من اندر عالمی گمنامی بودم شاد و سرافراز. میان چار دیواری سکوت خلوتی شبها، به قوس درد خود بودم به یاد صبح نواغاز. درم را کوفتی با پنجه نرم و حنا بسته، تمامی پیکرم لرزید دل از سینه‌ام لغزید. زمانی بود پیشت می نشستم تو نمی دیدی، زمانی بود پیشت آمده تعظیم می کردم. سری سبزم دلی گرمم، دو چشمی مهربانم را چو گنج زندگانیم به تو تقدیم می کردم. جوانی همچو نقش بوسه لبهای تو گم شد، ولی زان بوسه ها در یاد مهر جاویدانی ماند. همه بخت زمینی رفت با نقش قدمهایت، به من تنها خیال خام و بخت آسمانی ماند. فرو ریزید اخترهای خاموش درخشنده درون قاشق دستم، که من دستی تهی هستم. من اکنون موجهای سوزناک احتراسم را ز تنگی دل طفلانم آزاد خواهم کرد.
وزان بحری دلی یک راه و یک پیمان هم دردان، جهانی تازه ملکی نوی آباد خواهم کرد. مگو که موجهای سوزناک از سوز عشق توست، که به این هم غم آموزم به قدر خویش می سوزم. من اکنون در فراز قله ها فریاد خواهم کرد، ز گلهای شکوفان طبیعت رنگ خواهم یافت. من اکنون از نگاهی رهگذرها شرم خواهم کرد، ز راهی رفت آیی تو هزار آهنگ خواهم یافت. تو را اما نخواهم دید هر باره گشایم چشم، تو را اما نخواهم کافت، تو را اما نخواهم یافت. با آن خاکی که در آن روید از دستی تو گلباغی، با آن راهی که در آن نقش ماند از خرامی تو، با آن درکی برویت بازگردد چون دلی عاشق، با آن سر کی شود قربان برای تو به نام تو، با آن دستی که دوری گردنی تو حلقه خواهد شد. سلامی گوی از عاشق، سلامی گوی از لایق. به مادرم به کنجی صندلی بنشسته شبها، مادری پیرم تو شاید جامه دامادی می دوزی به صد نیت، که روزی توی دیده در قدیم من بشکنی ارمان، ببینی تا برنگی نو به حسن نو جوانیت. با آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من، نیابد چشمی کم بیند به جستن چشم سوزن را، بلرزد دست پر اعجاز تو در قبضه پیری، ولیکن باز می دوزی تو دسترخوان گلدوزی، که روزی معرکه در بین مردم آبرو گیری. چی دنیایی است دنیای امیدی تو، ایا مادر، ایا مادر. نهان و پردگی بگذشت دوران جوانیت، حیاتت در گسیل و پیشوازی زندگی طی شد. نما با گوشه قرصی سفیدت پاک اشکت را، به دنیا آدمی یک بار می آید به پای خود. با آهی تابناکت از کجا عکسی صدا جویی، ایا مادر، ایا مادر. نرفتی بیرون از یک ده، ندیدی روی عالم را، بگردی خویش گویا چرخ گشتی، زندگی کردی بگردی ده گویا دامنی گردون بچسبیده. تو را بربست راهی نیت و عزم جهان گردی. چی دارد عالمی در خود نهانی تو، ایا مادر، ایا مادر. خدا گفتی و آیت خواندی و تعبیرها جستی، تو دایم هفت یک ماندی به زیر بالینی کودک، که شاید طفل بیباک و دلیر و قهرمان گردد، دلی پیغمبران گنجد درون سینه کوچک.
درونی کلبه پستی، نظر ناگیری پر از دود. به حکمی قرض انسانی جهانی را بغنجاندی. شبانگه میژه تهنا کرده پختی کلچه شیرمال. سحر فرزندهایت را به میدانها گسیلاندی. شرف اندوختی از جانفشانی های فرزندان. ایا مادر، ایا مادر، ببینی خواب شب فرزندهای مرده خود را. بیا بی صحنه دیدار بینی های روحانی. به نزدی آستانت دام ماند سایه مرگت. تو را خواند به سوی عالمی تاریک و ظلمانی. مترس از مرگ، آخر بی زوالی تو. ایا مادر، ایا مادر، هزاران مرگ را اندوه را پشت سر کردی. نخوردی و نپوشیدی و با صد رنج پروردی مرا بگرفته زیری پر. برای آنکه در من زنده و حاضر ببینی باز همان صیادهای صید گشته رفتگانت را. شدی خونی جگر مادر. کنون امروز فرزندت جگربندت هنر آموخت که یابد نان بی منت. به نامت دفتری بگشاد دعای خیر گو مادر. که با نامی تو بر راه ره جستن قدم بنهاد. ورا تو مغفرت کن رهنمایی کن. ایا مادر، ایا مادر. ز لبهای فرو رفته ز آژنگ پر اسرارت. اگر دورم اگر نزدیک خوانم پند ناگفته. چی سود از آن گلی که زیب یک کاکل شد و افتاد. ثنا بادا به آن گل که برای دهر بشکفته.